تقریبا 2 ورځې مخکې د محمد حسین په نامه د یو کس کورنۍ راغله حوزې ته عریضه وکړه چې محمد حسین ورک ده. بیا دا قضیه موږ د تعقیب لاندې ونیوله تر هغو چې ټوله قضیه برملا سوه، ښکاره سوه. بیا دا قضیه د موږ د جنایي مدیریت د ملګرو د تعقیب لاندې وه تر دې پورې چې سلسلتاً د څو ورځو نه وروسته د کمپنۍ په ساحه کې عبدالله نامی گرفتاره سه او په خپل جرم هم اعتراف وکړ او ابتدایي دوسیه یې دلته ترتیب شوې ده او نور به انشاءالله عدلي و قضایي مراجعو ته معرفي کیږي. نام عبدالله است. محمد حسین همسایم بود. در دکان پیسه میده می آوردم، پیسه میده 200 یا 50 باز از طرف شام پیسه کلان میگرفت، میگفت من روز بعدش دلار میخرم، باز در تفاوت سودا میکنم. کارش همی بود. 20,000 ازی گرفته بودم، باز گفتم که شاید دیگه باز من تو پیسه کلان میدم. محمد حسین شاید گفت که ماما مفقود شده. گفتم در جریان مثلا هست نیه، کشا هست نیه. 9 بجه شب بود که برای من زنگ زد برادر دیگه می که خبر نداشت که گم شده. در خانه است، در خانه ما در چهارراهی چیز استادگاه نانبایی میشینیم یا در چهارراهی نوروز است. و زنگ زد ما اینجا رو گشتیم دیگه نبود. شب تا 1 بجه شب پالیدیم شفاخانه. زنگ زد شام که پیسه به ما بیار. باز من گفتم من در خانه هستم، از شریکم بگیر. باز گفت خواسته است. باز چند دقیقه بعدش زنگ زد گفت که شریکت میگه که حساب کتابش امرای خودش هسته، تو امرای خودش حساب کتاب کن. من زنگ زدم برش که بیا در خانه بیا. اگر سر کار بودم زنگ زد برادر از یک ماما تو یک روز زود دوزه بیا. قضیه چه گفت تو دوزه بیا، باز ما با جریان قصه میکنم. هیچ باورم نمیشد تا زمانی که بازم دوباره یه آدم برای از ما تلفن کرد محمد حسین پیدا شد. در خانه یک نفر قرضداره. ای آمد در خانه 9,000 چند داد. 9,000 چند که دادم گفت تو مرا وعده کردی که باید 2 بیگا یا عرشه و پیسه به ما برسانی. همین تو جنجال این طرف که مرا طلا کرد، من این طرف آمدم از دالج دی طرف آشپزخانه. قرضدار شده گرفته یالی دولت گرفته، حوزه گرفته و نو اقرار کرده که در خانه ما یه نمی رقم زدیم. اما میشه که این کار شده بود، امروز خود تصمیم گرفتیم که موضوع چی رقم حل کنیم. فیسبوک ساخته بود در نام بیادرم. باز می فیسبوک برای 5 دقیقه روشن میکرد، پیام میداد که بیادر جور تیار است، برای من $20,000 تیار کن، من اعلام میکنم. چند روز بعدش باز گفتم موضوع را اختطاف جلوه بدم که محمد حسین گم شده. باز تقاضای پول کردم. اول 20,000 باز من که گفتم ندارم، ما پیسه نداریم، یک خانه داریم و نمور سودا کنیم، $14,000 سودا کردیم. ما یه نمی رقم زدیم دیگه، یه رو کشتیم میتر کردیم. ما گفتیم همینطور با آسانی کشتیم. کار دیگه میوه‌خوری بود. میوه‌خوری اینقدر کسی بسیار پالور تیز است. پیش آمد من زیادتر میخواستم ترسانم میرم. کدوم اتفاقا شارکش خورد. خونریزی زیاد داشت. متاسفانه از بین رفت. من تصمیم گرفتم که از خانه خارج کنم. من نمیفهمم که چی رقم برده، دوا داده، بیهوش کرده، چی رقم. یه گفت بیا که مثلا دیگه حالا پیدا شده. ما خیال کردیم که آدم هست دیگه، اما بدنش هست. دوزه آمدم گفت ماما دیگه برادرم زده تو کرب رحمانه. تور و کارد از چی آوردم؟ از اما کشتارگاه مرغ که ما مرغ می آوردیم. خلطای چکه که خون بیرون نشه از آوردم. از بویجی هم خریداری کردم از دکان. باز پس خانه که آمدم بازی دامام بازی قطعه کردم. یک قسمتش هم شب انتقال دادم، دیگه رایش در اتاقم بکس لباس جای بجای کردم. بعد از اون که کلگی در خانه خسورم رفت به خاطر مسائل ایدی. باز من از طریق موتورسیکل باز جای بچه چی انتقال دادم جسد کلگیش. ساحه آخر 20 متره در حین گرفتن پول از طرف امارت اسلامی مجاهدین حوزه 13 ما دستگیر شد. از دولت اسلامی، از حکومت اسلامی تقاضای از ما نمیه. این آدم به کیفر عمل گرفتار شد. یه به طبق قانون اسلامی باید اون رقم محاکمه مونه یه تمونه دار میزنم از ما پیش چشم ما باید ما باشیم دوزیم. 100% هم کاری کردن دیگه. شب و روز دیگه دمی 16 روز دویدن،
خیر ببینه دیگه. ما خود دیگه از اینجا میدم مجاهدین تروریست 13 بود پیدا کرد دیگه، اگه نه پیدا نمیشه. په دغسې مواردو کې که د حوزې اوسیدونکو ته کوم مشکل مخته راځي او پیښیږي، د قتل موضوع یا د غلا یا د اختطاف موضوع، نو د ټولو نه اسانه شمېره هغه 100 د قمندانۍ شمېره ده او 119 د پولیسو عمومي شمېره ده، او په څنګ کې بیا د موږ د حوزې نمبرونه هم په ساحه کې شته. نو انشاءالله 100 شمېرې سره اړیکه ونیسي، 119 سره یې ونیسي، او یا د حوزې هغه نمبرو سره چې موږ په خپله ساحه کې توضیح کړي دي، د خپلې حوزې مربوطه ساحه کې انشاءالله موږ به په هغه اسرع وخت سره ورته رسیدګي کوو.